درود و وقتتان بخیر بینندگان عزیز، به یک بسته تازه خبری از چینل تاپ سیکرت خوش آمدید. جمیل قادری یک یوتیوبر هوادار طالبان مدعی است که احمد مسعود در تازه ترین اقدامش ضربات کوبنده را بر او وارد کرده است. همزمان با این از ولایت هرات خبر می رسد که مقامات ارشد طالبان جلسه را به منظور مبارزه با فساد اداری برگزار کردند. همچنین وزارت داخلی طالبان از توزیع جواز رانندگی الکترونیکی در کشور خبر داده است. در همین حال از ولایت جوزجان خبر می رسد که در یک حادثه ترافیکی 9 تن کشته شدند. با ما باشید و از جزئیات این اخبار و چندین گزارش تازه و مهم دیگر آگاه شوید. جمیل قادری یوتیوبر هوادار طالبان در اروپا میگوید که یکی از جاسوس‌های احمد مسعود رهبر جبهه مقاومت ضربات کوبنده‌ای را بر او وارد کرده است. جمیل قادری نام این فرد را ولید ذکر کرده و وی را مادر خطا خوانده است. به گفته این جوان هوادار طالبان، ولید مدعی شده بود که در آلمان جرم شناسی می خواند و یک فیلم بردار و ایدیتور بسیار توانمند است. وی خود را فرزند یک طالب معرفی کرده و گفته بود که پدرش از سوی خارجی ها کشته شده است. قادری می گوید که ولید چهره و رفتار بسیار معصومانه و مؤدبانه دارد و این موضوع نه تنها توجه او را جلب کرده بود، بلکه حتی توجه دکتر عبدالباری عمر از مقامات طالبان که در هلند رفته بود را نیز جلب کرده بود. قادری مدعی است که در طول آشنایی تمامی پولهای سفر و مصارف ولید را پرداخت کرده و حتی او را به تمامی اکاونت ها و صفحات اجتماعیش دسترسی داده بود. جمیل قادری اما می گوید که این فرد از تمامی فعالیت ها و رفقایش آگاه است و پس از این همه به گفته وی خیانت ها همکنون فرار کرده و رفته و 4000 جیبی فیلم وی را نیز با خود برده است. همچنین جبهه مقاومت ملی ادعا کرده که 2 مأمور اداره امر به معروف و نهی از منکر طالبان را در ولایت فراه کشته است. این جبهه در خبرنامه مدعی شده که این افراد را روز جمعه 12 اسد در مرکز ولایت فراه هدف قرار داده است. به گفته این جبهه در این حمله مولوی آیت الله عامر شهری اداره امر به معروف و نهی از منکر طالبان و مسئول اطلاع رسانی این اداره کشته شدند. طالبان در فراه اما میگویند که این گفته ها نادرست و تبلیغات فیسبوکی هستند. به گفته طالبان نیروهای امنیتی آنان بر همه جا مسلطند و هیچ مشکل وجود ندارد. از سوی هم از هرات خبر می رسد که به دنبال افزایش فساد اداری در میان شماری از کارمندان و رئیسان، معاون والی طالبان با رئیسان اداره ها و فرماندهان طالبان جلسه ای را برگزار کرده است. آقای فراهی در این نشست گفته است که او ماهانه در حدود 100,000 افغانی معاش و پول دسترخوان دریافت می کند، اما این مبلغ پول مصارف وی را تکمیل نمی کند. وی خطاب به کارمندان دیگر گفته است که شما با 20,000 الی 50,000 افغانی برای خود موتر مدل بالا، زمین و باغ خریده و حتی زن دوم و سوم گرفته اید. به گفته فراهی پیش از آن که مردم از طالبان بیشتر روی گردانند باید دست از رشوه و فساد بردارند. برخی از منابع مردمی هم میگویند که فساد در شماری از اداره های طالبان با ویژه اداره برق، گمرک، مدیریت پاسپورت و مدیریت ترافیک بیشتر وجود دارد. طالبان همواره از مبارزه با فساد سخن میگویند و میگویند که در تلاشند تا با این موضوع مبارزه جدی کنند. تاسی باوریدلی چی دی شفافیت نړیوال ادارې هم اعتراف وکړ چې افغانستان د فساد په برخه کې 40 قدم راپورته شوی ده. همچنین باشندگان ولسوالی کشک ربات سنگی هرات در یک اقدام یک جریب زمین را برای اعمار ساختمان مکتب بر ریاست معارف طالبان در این ولایت اهدا کردند.
ریاست معارف طالبان در هرات روز شنبه 13 اسد طی خبرنامه از این اقدام باشندگان ولسوالی کشک رباط سنگی استقبال کرده است. ارزش این زمین 1,600,000 افغانی گفته شده است. امارات اسلامی همی است که حقوق اولیه این دخترها که تحصیل است ایر برشان بتن و دروازه دانشگاه و مکاتب برشان باز کن. در همین حال رحمت الله جابر رئیس معارف طالبان در هرات گفته است که نظام معارف وقت ساخته می شود که سکتور معارف حمایت شود. همزمان با این وزارت داخلی طالبان اعلام کرده است که برای نخستین بار روند توزیع جواز رانندگی الکترونیکی را در کشور آغاز می کند. عبدالمتین قانه سخنگوی وزارت داخلی طالبان روز شنبه 13 اسد افزوده است که این اقدام را برای جلوگیری از رویدادهای ترافیکی در کشور روی دست می گیرند. قانه همچنان تاکید کرده است که این جوازهای رانندگی با معیارهای جهانی برای است. با گفته وی با صدور این جوازها تغییرات مثبت در ترافیک کشور با وجود خواهد آورد. در همین حال مقامهای محلی طالبان در جوزجان از جان باختن 9 تن در اثر یک رویداد ترافیکی در شاهراه جوزجان فاریاب خبر می دهند. مدیریت ترافیک طالبان در جوزجان با نشر خبرنامه می گوید که این رویداد حوالی ساعت 3 پس از ظهر روز شنبه 13 اسد در نتیجه برخورد یک اراده موتر سراچه با موتر باربری در مربوطات ولسوالی اندخوی ولایت فاریاب رخ داده است. در خبرنامه آمده است که در نتیجه این رویداد 3 تن دیگر زخم برداشتند و در میان جان باختگان 3 زن شامل می باشد. طبق خبرنامه جان باختگان این رویداد ترافیکی باشندگان ولسوالی قیصار می باشند و اجساد قربانیان به شفاخانه ولسوالی اندخوی انتقال داده شده است. دلیل این رویداد ترافیکی به احتیاطی رانندگان عنوان شده است. دوستان عزیز، به پایان برنامه کنونی رسیدیم. تا درود دیگر، بدرود.